ابوالفضل قبل از اینکه بخونی برامون راجع به این لباسه یه توضیح بده. این کلاه با این شاله که هستش مربوط به پاکستانی های اعزام شدیم خارج از کشور پاکستان از طرف اونها، چون داخل مسابقه رتبه اول کسب کرده بودم به همین دلیل رفتیم. آره به افتخار همه جنوبی های خونگرم و باحال و مشتی. بسم الله الرحمن الرحيم. خير الأسماء. الرحمن الرحيم. خير الأسماء. الله الله الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. الله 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 الله. واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. الله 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 الله. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. لا حول ولا قوة إلا بالله. فمن تبعني فإنه مني. الله الله. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ما شاء الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. الله يا سلام. الله الله. يا سلام. سلم. الله. نعم نعم. جل الصانع. ربنا اونجا مستمع میگه های عین. اسکنت من اسکنت نشه اسکنت من ذریتی بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. الله. تكرم تكرم تكرم. ربنا أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. الله الله. جل الصانع. الله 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 يا رسالة بوذر يا الله. رسالت فقط شما نخوندی آقا رسالت. حسنین بله حبیبی. من چجوری تلاوت ها رو گیر می آوردم؟ من این تلاوت از عربستان گیر آوردم. من اینو خدمت هم فکر می‌کنم حضرت آقا خوندم، هم خدا رحمت کنه شعیشه ابوالعینی شعیشه. اگر سرچ کنین این تلاوت هم من میشنوید. من فکر می‌کنم 12 13 سال شعیشه و قلبش بودن و ما با هم نیاز به سرچ نیست، الان میشنویم دیگه. بخون. ربنا لیقیموا الصلاة. ربنا ليقيموا الصلاة. الله الله الله. جل الصانع. فاجعل
عدة من الناس تهوي إليكم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. الله يا حبيبي يا حبيبي، على صغر سنك على هذا الجمال، ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. این مای فروشم همه تو جان بجوش، ایکیچه او کیچه زنبیلم بدوش، ایکیچه او کیچه زنبیلم بدوش، توی هر محله حیوان میزنم بدو بدو ماینه، بدو تموم شد ماینه، شیر و راجگو ماینه، حلوا خارو ماینه، بدو بدو ماینه، بدو تموم شد ماینه. عالی. اسم 2-3 تا از بهترین ماهی‌های جنوبم آورد، شیر و حلوا و خیلی خوب، خیلی خوب. دستت درد نکنه. الان بشه. صفا کردیم. خواهش میکنم. جمال تو عشقه. الان بشه. تشویقش کنیم. ما شاء الله.